خب برای شروع مرحله بعد میخوام براتون توضیح بدم که مراحل کار به چه صورتی قرار اتفاق بیفته. ببینید ما یه قاب مربع داریم توی نرم افزار سابستنس دیزاینر. ابعاد ما باید ضریبی از 1/1، 1/2، 1/4 و به این صورت باشه. بنابراین ما عمدتاً سعی میکنیم که قاب‌ها رو به صورت کاملاً مربع متریالمون رو طوری بسازیم که ابعاد x و y با هم برابر باشه. برای این متریال من یه قاب مربع در نظر دارم. حالا چطور میخوام تقسیمش کنم؟ به این صورت که درزهایی که اطراف کار داریم میخوام به این صورت باشه. چطور؟ ببینید این قاب مربع در واقع کل این بافت چرم ما میتونه باشه. این درزهایی که دو طرف گذاشتم این بخش از کاره، یعنی اتصال این سمت به این سمت. در واقع طوری ما میسازیم که سمت راست و سمت چپ کنار همدیگه وقتی قرار میگیرند به این صورت این نخهایی باشه که این دوتا رو به همدیگه میدوزه، همونطور که اینجا مشاهده میکنید توی رفرنسمون. ما در واقع در انتهای کار این سمت کار ما به این سمت کار ما وقتی کنار هم قرار میگیره این نخ‌ها انگار اینا رو به هم دوختن. وسط کار هم به همین صورت. وسط کار هم میبینیم که چنین اتفاقی افتاده در بین دو قسمت چرم زره. پس ما این نوار رو در وسط کار 2 تا داریم. همینطور این دو قسمت چرمی که گذاشتم در واقع این بخش از کار رو من تصمیم دارم که پایین رو این پایین به این صورت این اتفاق بیفته. این دو بخش در واقع این بخش هاست توی رفرنس هستمون. بالا هم اتفاقات پایین این بالا میتونه تکرار بشه یا نهایتاً با اندکی تغییرات میتونیم اتفاقات بالا رو شبیه به اتفاقات پایین قرار بدیم. حالا شاید در طول روند کار کمی جزئیات رو بخوایم تغییر بدیم. و همینطور در ادامه این بخش ها رو اینجاها قرار اضافه کنیم. در قسمت بالا هم به همین صورت و در بخش بعدی میخوام این نوارهایی که این دو بخش رو به هم دیگه متصل میکنه توی کار اضافه کنم. خب خواستم قبل از شروع کار یه نقشه راهی از اتفاقاتی که قرار بیفته با هم داشته باشیم. شروع میکنیم. اولین کاری که به نظر میاد برای تسریع در روند اتفاقات بعدی میتونه ما کمک بکنه اینه که برای جلوگیری از شلوغ شدن گرافمون این مپ های چرم رو از گراف اصلیمون میتونیم جدا کنیم. چگونه؟ به این ترتیب که از این مپ چرم ساده‌ای که داریم به مپ آوتپوت میدم، اسمشو میذارم سیمپل لسر و از این مپ هم یک آوتپوت دیگه میگیرم، اسمش رو میذارم وان لسر. خب
این بخشایی که اینجا داریم و برای گراف بعدیمون چون نیاز داریم الان میتونم یه کاری بکنم، یک کپی و پیست F2 رو میزنم تا اسمشو تغییر بدم. اسم اینو میذارم لیسر یعنی چرم. ببینید الان این چند تا خروجی داره این مپ لیسر ما. دوباره کلیک میکنم تا این باز بشه. این خروجی ها رو میتونم از توش پاک کنم چون یه کپی ازشون گرفتم. آوتپوتش رو نگه دارم، چیزهای اضافیشو پاک میکنم. خب همونطور که میبینید اینجا 2 تا آوتپوت داریم. توی گراف اصلیمون اسمش رو میذارم مین گراف تا بعد اگر خواستیم این اسم رو تغییر بدیم. اینا رو حالا میتونم از اینجا وردارم. اینجا رو چون آماده کردیم اینجا فعلا باشه، نیاز داریم بهشون. هر وقتی حالا بخوایم میتونیم با کشیدن این گراف روی صفحه اصلی میبینید که تبدیل به یک نود بسته بندی شد و حالا ما خیلی راحت به این 2 تا خروجی دسترسی داریم. این باعث میشه که اگر ما خواستیم در چندین نقطه از گراف از این مپ استفاده کنیم یا حتی از این جداگونه استفاده کنیم نیازی به شلوغ شدن نداره. میتونیم این رو چندین بار وارد صحنه کنیم. خب برای شروع یک یونیفرم کالر با رنگ توسی 128 وارد صحنه میکنم. ببینید طبیعتاً در اکثر گراف هایی که ما توی سابستنس دیزاین میخوایم کار کنیم بهترینه که از مپ هایت شروع کنیم چون خیلی از مپ های دیگه از مپ هایت قابلیت استخراج دارن. خیلی کم پیش میاد که مواردی استثناء بشه و این اتفاق نیفته. خب ببینید ما بهتره که از زمینه شروع کنیم، از پایین ترین نقاط و بخش ها شروع کنیم هایت مپمون رو بسازیم. بنابراین ابتدا این زمینه و این بخش رو این مربع و این 2 تا مستطیل رو میخوایم اول بسازیم. این یونیفرم کالر نقشی مربع رو برای ما ایفا میکنه. یک بلند اضافه میکنم. میتونم این رو بهش بدم، کنترل دی، یک کپی میگیرم و اینجا بذارید میتونم یک نود شیپ وارد صحنه کنم. اندازش رو ایگرگش رو کاهش میدم روی 25 صدم میذارم. این رو حالا میتونم مستقیم به این وارد کنم و میتونم حتی اسکرین کنم. ولی یه نکته ای هست اینجا، ببینید محل تلاقی این 2 تا، اجازه بدید تا بهتون نمایش بدم. اینجا محل تلاقی این 2 سطح خیلی تیزه در حالی که باید نرم برسه به هم. بهش یک دیستنس میتونم بدم. میبینیم که این اتفاقی که رخ میده عددش رو کاهش میدم روی 1
خوبه. و حالا میبینید که به نرمی به همدیگه رسیدن. اینا جزئیاتی که توی رندر نهایی بهتر دیده میشه. الان توی پیشنمایشمون شاید خیلی بذارید از این طریق تاثیر هایت مپ رو روی شیپ و حجممون بیشتر کنیم. تسلیشن فاکتور رو زیاد میکنم برای اینکه دقت تقسیمات افزایش پیدا کنه. یعنی وقتی تسلیشن کمه، شکست ها ضعیف و ناقص نمایش داده میشه. هرچی این عدد بیشتر میشه، هایت مپ با دقت بیشتری به نمایش در میاد. بسیار خوب. اگه اینو خاموش کنم متوجه میشید که اینجا دندونه دندونه شده. اگر دقت کنید دلیل این دیستنس این اتفاق، جلوی این اتفاق بعد گرفته بشه. خب در ادامه میخوام متریال بافت چرم روی این سطوح به نمایش در بیاد. برای این منظور چرم رو وارد صحنه میکنم و میخوام که این بافت از چرم ساده پوشیده بشه و این قسمت در واقع منفی کار چرم‌های کارخورده تری رو نمایش بده. بسیار عالی. برای این منظور بلند میکنم میتونم این دوتا رو به این صورت با هم ترکیب کنم و با این هایت مپمون ترکیبش کنم با نود بلند. خب الان میبینیم که ترکیب شده، ولی این نحوه ترکیب نحوه‌ای نیست که مطلوب ما باشه. لازمه که کمی کنترل کنیم میزان شدت چرم ها روی مپ اصلی. یه هیستوگرام به این میدم میزانش رو میتونم کاهش بدم. بافت خیلی بافت درشتیه. برای این منظور ببینید یه راه اینه که من اینو سیف ترانسفورم بدم، ولی راه دیگه ای که بهتره اینه که بهش یک نود میک ایت تایپ هش نسبت بدم. چه تفاوتی داره؟ ببین شما وقتی اینو سیف ترانسفورم میدید در واقع این هی مدام داره تکرار میشه و اگر یک بخشی رو توی این قسمت در نظر بگیرید، این دقیقا در قسمت بالا هم مدام در حال تکراره و تکرار یک نواختی به ما میده، در حالی که میک تالپش این امکان به شما میده که از یک نواختی خارجش کنید. کمی با این اعداد بازی میکنیم تا در نتیجه تأثیرش رو ببینیم.
بسیار خوب. فکر میکنم که اول این امتحان کنیم ببینیم. خب خوبه. سایز بافتش سایز مناسبیه. میتونیم برای شبیه تر شدن به کارمون این رو یه پیک کالر بکنیم تا رنگش کمی به رنگ کار ما نزدیک بشه. اینجا هم هایپاس رو خود کاهش میدم فعلا. دنبال پیشنمایش فقط. خب در قسمت بعدی یک اوتو لول میدم بهش. برای این هم میتونیم از این میک ایت تایپ پچ استفاده کنیم. عددش از روی 3 روی 2 میذارم. همونطور که توی این تصویر هم میبینید یه جاهایی جهت این شیارها تغییر کرده، پس میتونه این حالت هم باشه. اگر نخواستیم میتونیم روتیشن وریشن رو کاهش بدیم. میتونیم یک مقداری این افزایش بدیم و اینو توی این جهت نگهش داریم. بسیار خوب. فکر میکنم مناسب باشه. شاید همچنان خوب باشه که سایزش رو بزرگتر کنم. آره به نظر این عدد مناسب تریه. الان همونطور که میبینیم تاثیرگذاری بافت ریز چرم روی سطح یک مقدار شاید کم باشه. اگه بخوایم این رو تغییر بدیم میتونیم وارد نود لتر بشیم و اینجا میزان این بلند رو افزایش بدیم. ترکیب این و هم افزایش پیدا کنه. میبینید که تاثیرش داره بیشتر میشه. شاید لازم باشه که اینجا سیف ترانسفورم رو عددش رو پایین بیارم. بسیار خوب. میتونه باز هم کمتر بشه. بله. حالا میزان شدتش رو کاهش میدم. خوبه. شاید بشنن یعنی فرم رو یک مقداری این اتفاقی که اینجا افتاد به خاطر تنظیمات نود میک ایت تال پچ هست. این رو کاهش میدم و وارپ رو اگر خوبه. فکر میکنم الان دیگه بهتر شده. بسیار خوب. این بافت زمینمون فعلا ادامه میدیم جزئیات رو
هر جای لازم شد برمیگردیم اصلاح میکنیم. بذارید این رو مرتب کنم. خوبه. بسیار خوب. در ادامه میخوایم که شیار وسط و این نوار وسط رو بسازیم. از پایین ترین سطح شروع میکنیم میایم بالا. پایین ترین سطح این بخش بود، سپس این بخش، بعد میرسیم به نوارها و قسمت هایی که قرار روی سطح ما اضافه بشه. برای ساخت این دوتا نوار در قسمت میانی کار میتونم باز هم از یک نود شیپ استفاده کنم. با زدن کنترل دی ازش یک کپی تهیه میکنم. به این صورت میزانش رو کاهش میدم به صورت یک نوار کمتر. میتونه فعلا روی همین باشه. یک بلر اسکیو بهش میدم. عدد بلر خیلی زیاده برای اینکه این لبه ها به این صورت اتفاق بیفته. یک هایت بلند. هایت بلند نسبت به بلند معمولی ویژگی خیلی مهم داره. شاید حتی در مورد این بخش هم میشد از هایت بلند استفاده کنیم. ویژگی مهمش اینه که شما یک مسکی از این میتونید در اختیار بگیرید که بسیار کمک میکنه برای ساخت لایه‌های بعدی مثل بیس کالر، رافنس و بخش‌های دیگه کار. پس ما به این مسک نیاز داریم. چه خوبه که بخش قبلی کار رو هم از طریق هایت بلند بسازیم. ببخشید منظورم این بخش نیست. دقیقا این. روی 65 میذارم. در طول روند کار قطعا این عدد باید اصلاح بشه. فعلا باهاش پیش میریم تا ببینیم که چه اتفاقی، یعنی انقدر لایه های زیادی توی سطح میاد و هایت بلند های زیادی کار میکنیم که این اختلاف سطح ها مدام نیاز به اصلاح داره. خب میزان عدد اسکیلمون رو خیلی بالا بردم برای اینکه ابتدای کار به شما نمایش بدم. کمی کاهشش میدم تا، چون کل سطح کار ما شاید خیلی اختلاف سطح ایجاد نشه روشون. ببینید که شاید در حد 2 سانتیمتر کل نهایت بیرون زدگی ما 1 سانتیمتر دیگه نهایتا 2 سانتیمتر باشه. بسیار خوب. میتونم کمی افزایشش بدم یا نه، بذارید فعلا همین باشه.
حالا میخوام این درز بین دوتا رو اینجا یه درزی بندازم. این در واقع الان مجموع این دوتا نوار رو ساختم من. میخوام بینشون یه درزی بندازم. برای ساخت این درز از یک نود گرادینت استفاده میکنم. روی 90 درجه تایلینگش رو بالا میبرم و تایل مودش رو میذارم روی ورتیکال، فقط به صورت عمودی. میتونه بیشتر باشه. یک بلند وارد صحنه میکنم. این گرادینت رو میدم به نود فورگراند و از این هایت بلند وارد نود بکگراند میکنم. مپ بکگراند سابترک میکنم. ببینید چه اتفاقی افتاد. برای ساخت این شیار میخوام از این استفاده کنم. حالا نه، پوزیشن نه، میام توی لول، یک نود لول بهش میدم و به این صورت میبینید که یک شیار به وجود آورد برامون. کمی میتونم این عرض رو بیشترش کنم و میتونم به این صورت. ببینیم چه اتفاقی افتاد. بسیار عالی. این که یه شیار اینجا به وجود اومد برامون. شاید هنوز بشه کمی این رو کمترش کرد و همینطور فکر میکنم خوب باشه که میزان این بلر رو محدودش کنیم یک مقدار. به این روش، یعنی این انتها سریعتر جمع بشه. همچنین عددش رو میتونیم بذاریم روی نیم و در انتها این عدد رو یک کمی. خب الان فکر میکنم خوبه فعلا. در انتها باز اگه لازم شد این رو کاهش میدیم یا افزایش میدیم. خوبه که در همین مرحله بافت چرم رو هم به این اضافه کنیم. میتونم از همین نود کمک بگیرم و بافت چرم رو روی این سطح به وجود بیارم. از اونجا که این کاملا سفید هست میتونم یه حالت مالتیپلای قرارش بدم. البته بعد از این نود بلر و لول باید باشه. که این جزئیات تحت تاثیر قرار نگیره. این رو به بک‌گراندش میدم تا این لبه ها تاثیر این بافت ها روی لبه کاهش پیدا بکنه. البته شاید همینطور هم خوب باشه، نمیدونم، بذارید امتحان کنم. میزان مالتیپلای بسیار زیاده، کاهشش میدم. باز هم کمترش میکنم. بهتر شد. اگر این کار رو بکنیم تأثیرش رو اینجاها خواهیم دید.
شاید خیلی تأثیر محسوسی نداشته باشه. به هر حال فکر میکنم کار درست‌تر همین اینه. بسیار خوب. شاید یک مقداری باز هم بشه کاهش داد این رو.